سلام بچه ها. وعلیکم السلام. بیا که جان شینید؟ نه شینید. شما با من اجازت میدید که یک سوال پرسم؟ بله. نام شما چی؟ آزاده. آزاده جان، شما کلان شوین چی شدن میخواهید؟ معلمه. چرا معلمه؟ با کودکان مهربانی کنم مثل معلمه خودم. نام شما چی؟ نام من شاروخ. شاروخ جان، تو کلان شوی چی شدن میخواهی؟ پلیس. چرا پلیس؟ میخواهم وطنم را حمایت کنم. تو حق را به حقدار رسانم. ای قندش زند. شنید. نام شما چی است؟ فریزه. فریزه جان، شما چی شدن میخواهید؟ میخواهم تلفن شوم. چی؟ تلفن؟ چرا تلفن؟ چون که در خانه‌مون پدر و مادرم همه وقت با تلفن نگاه میکنن. با تلفن میخندن، با تلفن گریه میکنن، با تلفن میخوابن، با تلفن میخیزن. باور کنید نصف همین توجه رو به من نمیکنن. من وقتی گپ میزنم میگویم حاضر تلفن در دستم. وقتی من گریه میکنم میگویم را با تلفن بازی کن. میخواهم تلفن شوم تا مادرم با من حرف زند. کاش تلفن شوم پدرم با من بخندد. کاش تلفن شوم تا من را در آغوش گیرند. این کودک تلفن شدن نمیخواهد. مهر میخواهد. مهر. ما پدر و مادرها فرزندانمان را با خوراک کلان میکنیم، با لباس میپوشانیم، اما با مهربانی گرسنه نمیمانیم. شرکت زیارت شاپ با حجامه و داروهای گیاهی و اینچنین طبابت گایمری در شهر مسکو تمام داروهای گیاهی با نرخ‌های دسترس شما میتوانید خود حاضر فرمایش دهید تحویل به تمام شهرهای روسیه و اینچنین به تاجیکستان وطن عزیزمون به شهر دوشنبه. یکی از نماینده‌های شرکت زیارت شاپ برادر عبدالله. بله.